سلام بچه ها، خوب هستین؟ امروز اومدم با یه ویدیو جدید. این ویدیویی که قولش رو قبلا بهتون داده بودم تو ویدیوی اون تراول میکاپ همون این بود که دنبال یه ژل ابروی خوب بودم و رفتم 13 تا ژل ابرو گرفتم از سفورا که ببینم میتونم یه جایگزینی برای ژل ابروی آنستازیام پیدا کنم. حالا بریم ببینیم که کدومش رو آخر انتخاب کردم. آیتم اولی که هست اسم برندش LYS بیوتیه. اسم ژلش هم سیکیور براو ژل. نکته‌ای که این داشت اینه که بذاریم براشش هم بهتون نشون بدم. براشش اینجوریه. اکثر اینا که بهتون نشون میدم همه چیز تراولن، سایز تراولن. من کلا سایز تراول رو دوست دارم چون که مثلا برای ژل ابرو چون خیلی زیاد نمیخوای، اگه سایز بزرگ بگیری زود کثیف میشه و اینا. چیز تراول کلا خیلی بهتره و اینا از نظر من. این ژل ابرو یه ذره خیس بود مدلش و اینکه خیلی دیر خشک میشد و یعنی وقتی میزدی، یعنی البته خب این یه فرصتی میده که خوب بتونی حالت بدی ولی هولد خیلی طولانی هم خیلی قوی هم نداشت. درنچه مثلا یه هولد خیلی لایت اگه میخواین و نمیخواین حالت لامینیتد اونجوری چسبیده به صورت باشه، این آپشن بدی نیست. خیلی هم خود مادهش جالب بود، اینجوری گلوله نمیشد و خیلی تمیز وای میستاد. برند بعدی برند گلاسیره. بعد اسمش هم بوی براوه. این این براشش رو بهتون نشون بدم. این ژلش حالت سفید رنگه ولی مثلا میزنی به مرور که خوش میشه این رنگش میره. من یکی همین سفید بودنش خیلی خوشم نیومد. هولدش از قبلی بیشتره و گلوله و اینا هم نمیشد و حالت چسبی و لامینیتد هم نیست خیلی، یعنی مثلا از این مدلاست که فقط بخوای مرتب وایسه و اینا. مدلش اینجوری بود. آپشن بعدی اینو فکر کنم قبلا هم امتحان کردم، مال کوسازه و ایر براو. اینو خیلی چیزاشو دوست دارم خیلی این باتلشو دوست دارم، خیلی خوشگله و از این مدلای ایردسنه. بعد اینم براششه. اینم خیلی حالت خیسه، خیلی بهت وقت میده که تا ست شه. در نتیجه مثلا از اون نظر بد نیست ولی هولد زیادی نداره. یه ذره مدل لامینیتد تره ولی یه کمی هم از این مدلای سفیدک میزنه. در نتیجه بعد مثلا حواستون باشه وقتی که چیز میکنین، وقتی که ست میشه دیگه ادامه ندین. البته وقت زیاد دارین برای اینکه ست شه. آپشن بعدی مال ریر بیوتیه، مال این برند سلینا گومزه و اسمش براو هارمونی فلکسیبل لیفتینگ جل. این راستش بخوای من خیلی دوستش داشتم. چیزش خیلی مدل همینجوری حالت ژل ماننده، کمتر خیسه، اصلا یه جنس نمیدونم چجوری بگم، حالت چسبی نیست، یه ژل خیلی که لایت و اینا، به صورت عجیبی هم هولد بدی نداره و یه کمی هم میخواین یه کم بزنین قشنگ وای میسته برای این حالتی که میخواین خیلی به حالا میگن سافتر وایسه و اینا، خیلی ملایم باشه و اینا. یه کمی هم میشه به سمت لامینیتد لوک باش در آورد اگه مثلا بزنی یا یه ذره فلتش کنی، ولی کلا من از این خیلی راضی بودم. حالا نظرمو آخر میگم که کدومشو جایگزین اون توی چیز کیف لوازم آرایشم شد. آپشن بعدی مال بنفیته. اسمش هست 24 hour brow setter و این راست رو بخوای این باتلش خیلی خوشگله و اینم براشش. این هم شکل براشش هم خود ژلش خیلی شبیه اون مال آنستازیا، اون براو فریزشه. کلن
هولد خیلی خوبی داره وقتی که ست میشه، پیلم نمیکنه ولی زود ست میشه. یعنی اینو حواستون باید باشه، باید سریع بزنین و قشنگ هم میتونین مدل اون لامینیتد از همونا که میری آرایشگاه میکنی قشنگ اون مدلی میشه باهاش در آورد، ولی خیلی زود ست میشه، باید حواستون باشه. آپشن بعدی مال پاتریک تاه. این اسمش میجر براو اسم چیزش. این شکل براشش، این یکی براشای جالب داشت، اینجوری یه حالت دو نوع، چجوری نگهش دارم که معلوم شه. این مدلیه. این یعنی 2 قسمت داره که مثلا یه ورش اینجوری بتونی براش بزنی، یه دونه هم بغلش. اینم مثل همون قبلی مدل لامینیتد میشه باش در آورد، باید خیلی سریع باهاش کار کنی. یه ذرم حالت فلیکی میشه اگه که خوش تکونش بدی، یعنی در نتیجه اگه اون مدلی دوست ندارین شاید خیلی ایدئال نباشه. بعدی برند امیگو، اینو خیلی نمیتونم اسمشو بگم، اسمشو حالا همه اینا رو لینک میکنم اون پایین. این برند است. بعد اسمش هم Ultra Flex Brow Shaping Gel. اینم براششه اینجوری. اینو چی راجبش نوشتم؟ این خیس، خیلی زمان داری که کار کنی باهاش، یعنی زود خوش نمیشه، فلیکی نیست، این حالت گلوله و اینا نمیشه، هولد بدی نداره. یه ذره تا زمانی که خوش نشده چسبناکه، اینجوری نوشتم استیکیه در نتیجه، ولی بعد از اینکه خوش شد اون حالت چسبناکیش میره، ولی یه ذره اگر این حالتی دوست ندارین شاید شاید خوشتون نیاد ازش. بعدی مال خود آنستازیاست. اینو من قبلا داشتم. این خیلی خوبه اگه که مدل لامینیتد دوست ندارین، میخواین فقط یه هولد خوب داشته باشه، این واقعا ژل بدی نیست. من خودم قبل از اینکه این مدلای لامینیتد و اینا مد شه اینو داشتم و خیلی راضی بودم، خیلی تمیز وای میسته. ولی تنها مشکلش اینه که مثلا خیلی ابرو فر و اینایی داشته باشین خیلی هولد قوی نداره. بعدی مال برند میلکه و این اسمش کوش براو لامینیشن جله. اینشم بهتون نشون بدم. اینم براششه. این وقت دارین که بزنینش، یعنی زود خوش نمیشه، فلیکی نیست، حالت این لامینیتد لوک رو اینجوری بچسبه رو میده، هولد خوبی هم داره. اینم یه ذره استیکیه. آره مدلی که نوشتم اینه که هم میشه لامینیتد اینجوری چسبی ازش در آورد، هم میشه مثلا حالت عادی ازش چیز کرد، بسته به این که چه جوری چیز کنین، اگه بچسبونین ابرو یا نه، ولی یه ذره حالت چسبندگی داره. این فکر کنم یه سری از این پپتاید و این چیزا هم داشت که برای ابرو خوب بود تا جایی که یادم. این کلا برند میلکی مدلیه که مثلا حالت یه سری از این چیزا هم داره که برای چیز خوبه. چیز بعدی مال Hourglassه. Hourglass اینم من قبلا داشتم، خیلی شبیه مال آنستازیاه. این ژلشه، یه ژل لایتی داره، اصلا مدل لامینیتد نیست ولی خیلی فرمولای خوبی داره، یعنی به صورت عجیبی میزنی خیلی تمیز وای میسته، اصلا پوس نمیشه، فلیکی نیست اینا، ولی خب خیلی هولد قوی نداره، یعنی چیز لایتی داره، هولد لایتی داره. بعدی مال برند ایلیاس، این خیلی ریمل های معروفی هم داره. این نوشتم که این مثل که براشش خیلی تاینی، از همه براش ها کوچیک‌تر بود که جالب بود برام. اینم یه ذره چسبناکه. بعد بخشید اون مال میلک نه، اینه که از این برای چیز داره. آره
برای موهای ابرو خوبه و یه سری از این خواصای اسکین کیر اینا داره. آره میگه ابروها رو کلفت و هلتی میکنه. آره این چیزایی که راجبش نوشتم اینه که دوست داشتمش، فلیکی نبود، اینجوری گوله گوله نمیشه، برای موهای ابرو خوبه، یه ذره چسبناکه و خیلی براش جالبی داره. بعدی مال شارلت تیلبریه و این شارلت تیلبری چیزاش بگیر نگیر داره. گاهی وقتا چیزای خیلی خوب میزنه، گاهی وقتا هم نمیدونم خیلی چیزاش برام هیتن میسه. این براششه. چیزی که راجع به این نوشتم اینه که هولد خیلی ملایمی داشت، کلاً هم تکسچرش لایت، فلیکی نیست، لامینیتد نمیکنه، یعنی ذره چیز لایت تری داره ولی بدی هم نبوده، ازش راضی بودم. و آخری مال میکاپ بای ماریو، کلاً بزرگترین براشو داره. این هولد بدی نداره، فلیکی نیست ولی باید حواستون باشه به پوستتون نزنید چون مثل مدل چسب میچسبه، اونش خیلی دوست نداشتم. آره دیگه. بعد اینا بود. حالا توی اینا اگه بخوام نظرمو بگم که کدوم منتقل شد به کیف لوازم آرایشم، مال ریر بیوتی بود. این به صورت عجیبی من از فرمیلاش خوشم اومد. اصلا این یه حالت ژل سبکی که داره، نمیدونم حالا تو اینجا معلومه، تقریبا ببینین از این حالت این ژلش که اینجوری وایساده، خیلی تمیز وای میسته، در عین اینکه یه کمی میخواد بزنین خیلی نمیخواد بزنین، یه هولد خیلی خوبی هم داره. ولی میگم خیلی به درد اینجوری چسبوندن و لامینیتد نمیخوره. اگه یه هولد خوبی میخواین که حالت ابروهاتون رو درست نگه داره ولی خیلی هم حالا نچسبه، من کلا اینو ولی به کیف لوازم آرایشم منتقل کردم. آره دیگه اینا بود. حالا اگه از این سبک ویدیو دوست داریم میتونم بازم از اینا بگیرم، بهم بگین این زیر تو کامنت ها که من بازم از این سبک چیزا بگیرم. میتونم حالا یا برای ریمل یا برای مثلا چیزای دیگه، اگه دوست دارین برندایی رو مثلا چیز کنین، تجربه کنین، به من بگین که من براتون چیز کنم بگیرم. خوشحال شدم که با من همراه بودید. سعی میکنم همه اینا رو هم توی این لینک دیسکریپشن زیر ویدیو بنویسم. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.